نگاه بیشتر بریز. خاصیت نباش بریز دیگه. حسینا، توی شهر اینطوری رفتار نمی‌کنن. بهتره یکم از خاله آداب یاد بگیری. دیگه نبینم همچین اشتباهی تکرار بکنی. فراز معلم محترم بلاله. باید باهاش در خور شخصیتش برخورد بشه و این دستور خود احمدی. چشم. از خود راضی. کارتو بکن. دختر یه دیوونه. یکم رو این بذار دیگه. با من حرف نزن دختر. این گوشی رو از کجا آوردی؟ راستش گوشی برای خاله سمک است. پس مال خالته. باشه. با این که این همه دعوت میکنن بازم هیچ ترسی نداری نه؟ چرا اتفاقا میترسم خانم؟ من توی روستا که بودم یه رادیوی کوچولو داشتم که باهاش آهنگ گوش میدادم، ولی اینجا هیچی ندارم. بعد خاله با هم چی کار میکنه؟ هر روز خدا دعوام میکنه. چه میشه کرد؟ من دختر فقیریم. پیش میاد دیگه یه وقت خاله با هم دعوا میکنه و گاهی اوقات معلم‌ها با هم دعوا میکنن و خود خانومم با هم دعوا میکنه. معصومه هم دعوات کرده؟ مگه چی شده؟ میدونین خانوم، این آقا معلم اهل روستای ماست. به خاطر همین یکم رفتم باهاشون صحبت کردم، ولی آقا معلم و معصومه خانوم اصلا از این کار من خوششون نیومد و جفتشون منو دعوا کردن. پس معصومه هم باهات دعوا کرده. ببین، اون معلم شاید از یه روستا اومده باشه، ولی اینجا وظیفه اینه که بهش احترام بذاری. خانم راستی اون پسر کت خدای روستاست، واسه همینم فامیل ما حساب میشه. واسه همین بود که توی خلوت باهاش صحبت میکردم. نمیدونستم انقدر از این موضوع ناراحت میشه. با هیچ کس نباید اینطوری حرف بزنی، کار بدیه. حالا برو این گوشی هم ببر بذار سر جاش. برو فیران کارو بکن، بیشتر کارو بکن. اینجوری نیست که خدایی نکرده یه گوشی بیاره بده. نصف کارا رو اون میکنه. اگه بخواد بزنه زیر گریه طوری نابودش میکنم که از یادش نره. ضمناً اون دیوونه است ولی خیلی صورت خوشگلی داره، درست شبیه هنرپیشه. شانو، تو گوشیمو برداشتی زنگ بزنی به روستا؟ بله خاله جان، 5 دقیقه حرف زدم و بردم گذاشتمش تو اتاق خودتون. پس اون تماس 1 ساعته دیروز تو گوشی من کار کی بود؟ خاله جان، من قبل زنگ زدن ازتون اجازه گرفتم. حواسم هست از وقتی سر و کله حسینا پیدا شده رفتار و علایق تو هم عوض شده. خیلی هم تو کارهای خونه تنبل شدی. حواستو جمع کن، یهو میبینی خانوم برات میگردونه روستا. نه خاله جان، تو رو خدا منو بر نگردونین روستا. به خانومم شکایت منو نکنین. قول میدم دیگه تنبلی نکنم. گوشیتونم بی اجازه بر نمیدارم. من اصلا سر در نمیارم. مگه اون گوشی چه جادویی میکنه که همه واسش سر و دست میشکنن؟ خاله جان لطفاً انقدر عصبانی نباشین دیگه. آشپزخونه همیشه گرمه ها، ولی الان حس نمی کنید یکم بیش از حد گرم شده؟
گوشی من دست توه؟ خب همه برش میدارن که باش تلفن کنن دیگه، منم واسه همین برش داشتم. راستی خاله باهوش من توی روستا خاله حکم مادر آدمو داره. شما عین مادر منم شبیه دختر شمام دیگه. خواهش میکنم منو ببخشین، قول میدم دیگه دست به گوشیتون نزنم. این فک و فامیلای خودتن که ادای بیگناهی تو باور میکنن، نه من. مدام داره ور میکنه، همینجوری ور. وای شانو، چرا انقدر ناراحتی؟ ببین ما الان خدمتکاریم، باید به این توهینا عادت کنی. ولی نگران نباش، بعد از اینکه پولامو جمع کردم یه گوشی گنده میخرم. از این گوشی جدیده که اینجوری دکمه داره میزنی فشار میدی، از اونا میخریم، توی سریال میبینیم. یه گوشی گنده میخریم، دوتایی پشت سرم همش عکس میگیریم، سلفی میگیریم و این سختی‌ها رو فراموش میکنیم. بی خیال حسینا، بدبختای مثل ما نباید از این گوشی گرون داشته باشن. وای شانو، تو فقط دعا کن. ببین دلای ما پاکه، ما آدمای خوبی هستیم. خدا به دعاهامون گوش میده و خواسته هامونو تک به تک برآورده میکنه. جدی میگی حسینا؟ آره شانو، ناراحت نباش عزیزم، دوست من. به ببین چه بستنیه. دفعه بعد واسه منم بستنی بیار باشه. بیا بخور. زود باش بخور تا کسی نیومده ببینه. دوستم از کجا اینقدر پول آوردی آخه؟ تو این بستنی عنبر رو بخور، به باقیش کاری نداشته باش. دوستم ولی من میدونم که پولاتو از یه دستگاه میگیری. خودم اون روز دیدمت. ای وای، آخه تو چی دیدی؟ اون عمویی که هر روز میاد اینجا فقط به تو پول میده، درسته؟ اون که شیر فروشه، صورتشو دیدی؟ شبیه سطل ماسته. به نظرتون شبیه یه دستگاهه؟ دوست بعد مامان گفته نباید آدما رو مسخره کنی. باشه، تو هم فقط بشین دعای خیر کن. از این به بعدم دیگه واسه داستان نمیگم. واقعا نباید اون کارو میکردی. اول باید بهم بگی این همه پولو از کجا آوردی. ای بابا، بازم شروع کرد. کجاشو نمیفهمی؟ ببین هرچی لازم داشته باشیم اگه یه گوشه کناری دیدیمش میتونیم برش داریم. اما مامان میگه نباید هیچ وقت از کسی چیزی برداریم. این کار دزدیه. هر جور راحتی، یا حرف منو گوش کن یا مامانت. این یه دنیای آزاد برای حسیناست، واسه همینم هر چی بخوام مال خودم میکنم. حالا اگه دست از این سوالات بر نداری بستنیت آب میشه و کیف ما هم کور میشه. باشه، ولی اگه گیر بیفتیم اون وقت کی میخواد گیرمون بندازه؟ اگه من فقط 200 تا یا 400 از این پول بردارم کسی چیزی نمیفهمه. اگه هم میترسی بعد گیر افتادن دعوت کنن، بهتره دروغ بگی و انکار کنی، یا اصلا تقصیر رو بندازی گردن یکی دیگه. ولی مامانم میگه که خدا از دزدی و دروغ خوشش نمیاد. نه، خدا ناراحت نمیشه. بعدش هم چرا مدام اسم دزدی و واسه من میاری؟ من دارم عمرمو میذارم و کل این خونه رو تمیز میکنم و مرتبش میکنم. حسینا انقدرم حق نداره. آقا دوستتون زنگ زده بود. چند بار خانوم بهت تذکر داده بود. چند بار گفتن که آقا رو نیری این جور جاها. آقا تو برو با دوستتون صحبت کنی، تا برگردی من کارای خونه رو میکنم. بریم. همش داد میزنه. منو ترسون بستنی و انداختم. خوبه بستنی نریخته، میتونم همش رو بخورم. خدای من خیلی خوشگله. مامان اینو هم نگاه کنی. خوشحالم بالاخره احمد وقت آزاد پیدا کرد، وگرنه که همش میره شرکت خونه باشگاه، بقیه وقتشو هم با دوستاش میگذرونه. منم همینا رو بهش گفتم. خب چی جواب داد؟ چه جوابی داره بده؟ گفت ببخشید من خیلی اشتباه کردم، ولی امروز میریم بیرون و هر چی بخوای برات میگیرم. اینطوری عصبانیت تو هم فروکش میکنه.
مامانت رفته بود بیرون. فکر کردم شاید برادرم گشنش باشه، برای همین یه چیزی برات درست کردم و آوردم. آره گرسنمه. ولی بذار یه دقیقه برم بیرون. اینا رو ول کن. بیا اینو بخور. ای بابا بخور دیگه. میدونی مامانت که برگشت خونه با یه کیف بزرگ رفتی اتاق مادر بزرگت. منم همه کارامو ول کردم تا بیام شکم تو رو سیر کنم. حتی مامان خودت هم مثل من مراقبت نیست. اما من اصلا واسه تو مهم نیستم. واسه غذا آوردم و تو میخوای بذاری بری. امروز آقا معلم نیومد. واسه همین مشقامو دادم مامانم بنویسه، برای همین میخواستم برم. این چیزا رو ول کن. اول شکمتو سیر کن، بعد برو سر درست. حالا بیا اول آب میوه‌تو بخور. آفرین. حسینا، ایشون باید تمام تکالیفش رو خودش انجام بده. معلمش هم همینو میخواد. بی خود سعی نکن خود شیرینی کنی. خاله کاری هست انجام بدم. آی خدا زیادت کنه دختر که هیچ کمکی تو کارا بهم نمی کنی. خانم خونه کارت داره. وای خدا چقدر این پیرهن خوشگله. خانم این طلای واقعیه؟ نه بدله. همینم از سر امثال من زیاده. همین که منو یادتون بود برام کافیه. تازه‌شم خانم اینا خیلی خوشگل و تمیزن. بذار بندازمشون. این همه چیز برام میگیرن، ولی خدایی نکرده یه چیز گرونم توش نیست. میتونستی زنجیر طلایی خیلی کوچیک برام بگیره. وای خدا، دارم به چی فکر میکنم؟ اون شوهر خانومه. چرا باید برای من خرج کنه؟ خانم جان میگم این بدل دیگه. آره خیلی درسته. ممنون. معصومه، جانم. اگه میشه میتونی یه چایی برام بریزی بیاری؟ البته تو برو، من میارمش. ممنون. مامان من برم، میرم واسه احمد چای درست کنم ببرم. باشه دخترم. شما هم چای میخوری؟ نه برو چای احمدو بده. خانم از کادوم خوشتون اومد؟ خودت باید خوشت بیاد. فردا اینو میپوشم و میام بهتون نشون میدم. باشه. امروز نمیخوای بری برام چای بیاری؟ خانم الان میرم سریع براتون یه چای درجه 1 و دبش دم میکنم. فقط 2 دقیقه بهم وقت بدین، 2 دقیقه دیگه با چای اینجام. حسینا فنجونا رو شستم، فقط یکیشو آب بکش بده. بده. چی کار کردی؟ من راستش از دستم افتاد. من کاری نکردم، عمدی نبود. همه فنجونا رو همینطوری شکوندی. فقط 2 تا فنجون مونده بود. خانم اگه حقوقمو بدین من میرم مغازه یه دست فنجون خوب میگیرم میارم جای اون فنجونایی که شکستم. ببخش. شانو اون یکی فنجونو بهم بده. بله دست خانم. خود شلفتی. اصلا نمیدونه چطوری کار کنه. دست این چی کار کنم آخه؟ زود باش دیگه.
بفرمایین. چی کار میکنی؟ چشاتو باز کن دیگه. بیا شانو، تو ظرف رو بشور، من جمع میکنم. باشه. برو کنار. بیره کنار. مامان قراره کلی دنبال این بگردی چون من دزدیدمش. حسینا چی شد این فنجون افتاد شکست؟ میخوای بهت بگم چی شد چه آره چی شد؟ بیا اینجا وایسا. بیا ببین این لیوانو برداشتم گذاشتمش اینجا. این چه کاری بود کردی آخه؟ خودت جمعش کن. هیچ کس جز خود حسینا به من امر و نهی نمیکنه، فهمیدی؟ اینا رو تمیز کن. دیدی؟ منم که به خودم دستور میدم. خانم جان بفرمایید، وقت داروهاتونه. چه بلایی سر دستت اومده؟ چی بگم خانم خونه نمیذاره توی این خونه یه قلوب آب خوش از گلون پایین بره. قبلا با هم اینقدر بدرفتاری نمیشد. من آدم بدی نیستم. اشتباهی یه فنجون از دستم افتاد و شکست. فنجون که شکست دست منم از اینجا پاره شد. اگه بدونین خانم چه حرفایی بارم کرد. من فکر میکنم که معصومه خانم از حضور من تو این خونه راضی نیست. یا خدا، اینو کی شکوند؟ کار من نبود خاله جان. حسینا شکونده آره؟ حقت بود حسینا. معصومه دید که دستت زخمی شد؟ نتونستم درست بگیرمش. یهو فنجون از دستم افتاد. خانم جان حواستون باشه، این هر روز کلی ظرف میشکونه. امروز هم 2 فنجون شکسته. معلومه چی به سر شماها اومده؟ نمیبینی دستش زخمی شده؟ الان این چیزا چه اهمیتی داره؟ برو دستشو پانسمان کن، مراقب باش یه وقت دستش عفونت نکنه. به معصومه هم بگو زود بیاد پیش من. تا حالا میخواست منو دعوا کنه، ولی حالا جلوی خانم مثل موش شده. بیا بریم خاله جان، دستم خیلی درد میکنه. قصر در رفتی. خیلی شانس آوردی. اگه اونا رو من شکسته بودم خاله جان کلی دعوا میکرد. بگو ببینم حسینا، تو از هیچ کس نمیترسی نه؟ حسینا از باباشم نمیترسه. هر کاری که به نظرش درست بیاد انجام میده و تو هم بعد ازش یاد بگیری، وگرنه باید تا آخر عمرت وایسی و ظرف بشوری. عجب، یه جوری حرف میزنی انگار قراره از کلفتی در بیای و ملکشی. به من گفتی کلفت؟ خب کلفتی دیگه. کلفت تویی و 7 جد و آبادت. به من میگه کلفت. جدی میگه؟ اگه من کلفتم پس تو چی؟ من؟ حسینا یه ملکه است. ملکه زیبایی. فقط بشین و تماشا کن. وقتی جادوی زیبایی حسینا به کار بیفته اون وقت چی؟ سرنوشت تو هم عوض میشه. چیزی از حرفم فهمیدی؟ فهمیدم. حالا از اتاق من برو بیرون. دخترم تو که همچین آدمی نبودی. چی؟ مامان
من کار اشتباهی کردم. میدونم که با حسینا یه سری مشکلات داری. سر به هواست، زیاد اشتباه میکنه، اما تو باید ببخشیش. دوست ندارم عروسم با خدمتکار خونه به خاطر همچین مسائل کوچیکی درگیر بشه. حسینا بهتون حرفی زده؟ تو چت شده معصومه؟ به جای اینکه مسئله رو درک کنی داره این دخترای آمی همش سوالای مسخره میپرسی. مهم نیست اون چی گفته یا نگفته. فقط یادت باشه اگه حسینا مشکلی درست کرد با خاله سمیه در میون بذار. اون مشکل رو حل میکنه. در شأن تو نیست خودتو قاطی کنی. معصومه چیزی شده؟ مامانم حرفی بهت زده که ناراحتی؟ چرا انقدر تو خودتی؟ نه احمد، من سر از کارای این دختره در نمیارم. معصومه من و تو با هم تنهاییم. چرا باید درباره خدمتکار خونه حرف بزنیم؟ میدونی وقتی من و تو پیش همیم دوست ندارم از هیچ کس دیگه حرف بزنیم. ببخشید عزیزم، از روی نگرانی حرفشو پیش کشیدم. اشکالی نداره. لازم نیست نگران چیزی باشی. باشه؟ من اینجام که به همه مسائل رسیدگی کنم. باشه. پس نگران نباش. باشه؟ موضوع مهمی نیست. اینجا فکر کنم. چی شده شاهزاده؟ چرا انقدر رنگت پریده؟ میخوام یه چیزی نشونت بدم. نشونم بده. اینو از کجا گیر آوردی؟ از کشوی بابا. وای، باری کلا پسر خوب. بیا بگیرش. چرا من بگیرمش؟ خودت به دستش آوردی. ببر مدرسه و اشغال کن. اشغال یعنی چی؟ اوف. بگو ببینم. ببین این دیگه پول توه. خب میری مدرسه و هرچی دوست داشتی باهاش میخری. میتونی آب میوه بخری، پاپات بخری، نوشیدنی خنک، برگر. میتونی 1000 تا چیز باهاش تو مدرسه بخری. کار خیلی خوبی کردی، خوشم اومد. اگه تو هم خوشت اومد میتونی پولو پیش خودت نگهداری و اون پول دیگه واسه خودت میشه. میفهمی؟ آره. آفرین پسر خوب. آفرین. حسینا، تو رفتی چغلی منو کردی؟ نه خانم، چغالی چیو بکنم؟ من تا حالا همچین کاری نکردم. راستش فنجون که افتاد. من وقتی که برداشتمش دستمو بریدم و خانم ازم پرسید دستم چی شده. منم راستشو گفتم خانم. به خدا نمیخواستم چغالیتونو کنم. هر چی بیشتر زرنگبازی در میاری احمق‌تر میشی. معصومه چرا داری دعواش میکنی؟ باز چی شده؟ چرا داری گریه میکنی حسینا؟ چی شده؟ هیچی. خانم داشت ازم میپرسید که چرا اومدم پیش شما و چغالیشو کردم.
که اینطور. اومد با من دعوا را بندازه. خودش افتاد تو دردسر. یا حرفا و توضیحاتی که دادم اونقدری که باید روی تو اثر نذاشته، یا اینکه عادت داری هر کاری که دلت میخواد و انجام بدی. نه مامان، اصلا همچین چیزی نیست. کافیه معصومه، توجیه نکن. بعد از چیزی که دیدم دیگه نمیخوام راجع به اشتباهت بهم توضیح بدی. خانم جان، آقا اومدن. برو، بعداً درباره این موضوع حرف میزنیم. آفرین. مامان نگاه کن، نمره خوب گرفتم. خوبه دیگه، میتونی بری تو اتاقت. آفرین پسر خوب. چی شده؟ به نظر ناراحت میای. نه، یکم سردرد دارم، شاید برای اونه. میدونی تو اصلا تغییر نکردی. هنوزم وقتی میخوای دروغ بگی دستاتو به هم میمالی. حالا بگو ببینم جریان چیه؟ حسینا از اون که فکر میکردم باهوش‌تره. من که بهت گفته بودم. نمیدونم چطوری باید این دختر رو کنترلش کنم. کنترل حسینه دست خودشه. قرار نیست تو کنترلش کنی خانم جون. من مثل انبار باروتم. हुस्न का ऐसा जादू चला मेरा हो गया जो भी मुझसे मिला मेरी चाहत मेरी ख्वाहिश के बीच आया जो भी मैं उसको दूंगी मिटा हर एक को मान है मुझ पे बड़ा मेरा दिल मेरी ख्वाहिशों पे अड़ा कोई अपना या सपना है कुछ ना समझ पाऊं बिखरा मेरा यकीन वो जो रस्ता बसता था الو؟ سلام عزیزم. اینطور که بوش میاد امروز قرار شرکت بمونی. نه همچین برنامه‌ای ندارم. خب پس چرا نمیای خونه؟ بهم زنگ نزدی که. عجب. پس باید بهت زنگ بزنم که بیای خونه. خودت دلت نمیخواد. نه ولی اینطوری حس میکنم یه نفر تو خونه منتظرمه. بعد وقتی چشم انتظارمی یه جور دیگه بهم میچسبه. چی شده که امروز اینقدر رمانتیک شدی؟ ببین کسی که زنی به خوشگلی تو داره چرا نباید رمانتیک باشه؟ کی میای خونه؟ تو راهم زود میرسم. باشه منتظرتم. خداحافظ.
حسین خانوم چیزی شده؟ اتفاقی افتاده؟ نه. خانوم خیلی ساکته و به نظرم یکم هم عصبانیه. بذار من باش حرف میزنم. نه، الان داروهاشونو خوردن و دارن استراحت میکنن. راستی خاله جان بلال کجاست؟ ندیدمش. بذار برم ببینم تو کجاست. اینجا باش، خودم میرم دنبالش. وای این پولدارا رو چه تختایی میخوابن. خوش به حالشون. بذار ببینم. خانوم داشت از این استفاده میکرد. چطور ازش استفاده میکرد؟ आँखों का पानी दिल की कहानी कहता है कोई फसाना दिल में पुराना रहता है कोई अपना या सपना है कुछ ना समझ पाऊं